آقا میریم بعدی، میخوام به اینجا برسم. آقا از اول سرفیس چیه؟ این زیاده. اینترفیس چیه؟ پراپرتی هایی که داره. سرفیس تنشن رو براتون تا تهش رو گفتیم، تا گاما. دومین قسمت چیه؟ یه سومی رو بگیریم، اجسن. اجسن یعنی چی؟ چسبندگی. کوهژن یعنی چی؟ کوهژن و اجسن سریع میگم فرقش چیه. کدومش؟ شما؟ همه بلد. یعنی فهمیدید؟ چی؟ نه مهم نیست. ببین اینجا نوشته دقیقاً. نوشته اجسن. ببین دو تا چیز داریم. یه دونه اجسن، یک کوهژن. اجسن وقتی ببین اینجا واسه دقیق واسه بخونم که نوشته the phenomena two different materials brought into contact attract each other. خب and tend to میگه اگر دو تا different material بخوام به هم بچسبند یا حالا جدا بشن با اون میگن اجسن. چسبندگیشو میگن چسبندگی. ولی اگر دو تا same material باشن میگن کوهژن، نمیگن چسبندگی. سیم متریال مگه به هم میچسبه؟ منظورش یه چیز دیگه است، حواستون باشه. منظورش خود یک متریاله که این وسط میخوای بکنیش. از اونجا با اون میگن کوهژن. یکی اجسن، یکی کوهژن. اونم میشه وقتی دوتا سیمیلار، ولی کم پیش میاد. یعنی کم پیش چی؟ اجسن دو تا دیفرنت متریال، کوهژن یه دونه. آقا دو تا اصلا کاری نداره. دو تا A و B، دو تا ماده A و B، دو تا فلز. وقتی میخوای به هم بچسبونی، ما فارسی میگیم چسبید. دو تا A هم به هم به میگیم چسبید. اینا نمیگن، اینا میگن اجسن، به میگن کوهژن. عصبی ام. گرفتی چی شو؟ حالا میریم اینجا یه چیز دیگه واسه اینا. این یه A، اینجا رو گوش کن. این B. اینو همیشه اشتباه داشت. شما هم داشتید میدونم. ببین این یه A، این سطح A. اوکیه؟ اینم یه B. اینم سطح B. میخوای این دوتا به هم بچسبن. این یک تنشنی داره. حالا کلا داشتیم حرف می‌زدیم تنشن چی بود؟ یه چیزی بود که فشار میذاره نمیذاره اتم‌ها بیاد بالا. پس یه اینو داره، اینجا چیه؟ اینم اینو داره. یه گاما A داریم، یه گاما B داریم. تا اینجا اوکیه؟ تا اینجا اوکیه؟ خب. وقتی بخوایم بچسبیم، excuse me. Today you have a class? No, it's you are welcome. Okay. خب. ببین یه دونه دو تا A و B میخوام به هم بچسبن. وقتی دو تا چیزو میخوای به هم بچسبونی، یه مشکلیه. این یه تنش ایجاد میکنه نمیخواد، اونم یه تنشی به هم ایجاد میکنن. به این میگن آلفا، به این میگن گاما A گاما B، تنش سطحی. حالا میریم جلو. اگر دو تا جسمو بخوای به هم بچسبی باید چیکار کنی؟ یه نیرویی بذاری. پس اگه بچسبن چیکار کردی؟ کار انجام دادی. کار چی بود؟ گاما ضرب در دی ای. دی دبلیو مساوی گاما ضرب در دی ای بود دیگه. یادته؟ اینجا اومدیم ثابت کردیم ها. این واسه اینجا چی میشه؟ میشه گامای A به علاوه گامای B منهای گامای AB. یه گامای A داره، یه گامای B داره که این دوتا فشار میارن و میخوان با هم، یعنی نمیخوان چی کنن. یه گاما A و B که این دوتا رو داره به هم میچسبونه. خب چرا این منفیه؟ مثلا فیزیکیه. به خاطر این منفیه چون تو داری میچسبونی یک چیزی هم تو میخوای کاریو حساب کنی که خودت داری انجام میدی. AB یه چیز ذاتی که خودشون دارن به هم میچسبونن. پس ما داریم گاما A علاوه گاما B منهای گاما AB ضرب در دی A. تا اینجا اوکیه؟ این چی بود؟ اجسن. کوهژن چیه؟ وقتی دقیقا همون بالا A بیا بنویسیم. دی دبلیو این ضرب در دی A.
این چی میشه؟ آلفا A به علاوه دقیقا همینو بگو، به علاوه یه آلفا B مگه داریم؟ خب این چیه؟ این نداره. میخوام اینو بگم اینو نداره. چرا؟ A و B چون دوتا متریال ضد همن. خب این دوتا ولی وقتی یه ماده از جنس خودشه همچین تنشی رو یعنی آره دیگه تنشی نداره. پس بهتره بنویسم 2 گاما A ضرب در دی ای. تمام فرمولاش ثابت شده است. نه اینجا رو گرفتی؟ 2 تا سطح داریم، 2 تا اینجا رو فهمیدی دی دبلیو مساوی این؟ نه بگو نه فهمیدی؟ اینجا فهمیدی؟ این میگن خب کدوم 2 تا جسمه هر سطح یه آلفایی داره، یه تنشی داره. آره دقیقاً، ولی هر سطح یه تنشی داره. این میشه تنش اولیه به علاوه تنش دومیه منهای یک تنشی که بین این دوتا هست. آلفا A به علاوه آلفا A به علاوه آلفا B منهای آلفا AB. اینجا ادژن بود. تو کوهژن وقتی که 2 تا A داریم فرمول یکسانه، دبل گاماش هم یکسانه. فقط میخوایم بنویسیم گاما A به علاوه گاما B نیست که جفتش A. اوکیه؟ میشه گاما A به علاوه گاما A منهای یک چیزی. اون منهای چون گفتم کوهژن وجود نداره چون جفتش از یک متریالن. بنابراین در خلاصه این میشه برای ادژن دی دبلیو مساویه این ضرب داره این یکی به علاوه این بود منها صفر میشه 2 تا. آفر گرفتی؟ خب اینجا که رفتیم ببین ادژن اینجا هم تجزیه شد. میبینی؟ یه چیز دیگه هم گفته یادت باشه. اینجا اگه یادت باشه اون بالا که اینا رو هم افتاده بودن یه چیزی ما داریم ریلکسیشن ریکانستراکشن. این دوتا رو یادت باشه. یک ماده که هست ریلکسیشن باعث میشه اینا بالا پایین میرن بخاطر که هی میخوان خودشونو چی کنن استیبل کنن. این نیروها برآینداشو پیچیده است. بنابراین مثلا اگر اینجوری خیلی فاصله داشته باشه ممکنه یکم به هم نزدیک شن. یکم ریکانستراکشن دارن که این کارو در طول انجام میدن. یا این مثلا این دوتا با هم میرن فاصله میگیرن. کلمه دانگلینگ باند اینجا میاد، اونجا نوشته. فقط اینجا میخوام بگم چجوری مهم نیست. من اینا هم شاید نفهمم خیلیاشو اوایل که میخوندم. فقط ریز کلمه یاد بگیر. نوشته ریلکسیشن surface atom and ion move across. ببین داره میگه move across. عکسش هم کشیده. ریکانستراکشن داره میگه اینجوری میشه. یه جا نوشته دانگلینگ باند. آقا چیه چی نیست؟ یادت باشه دانگلینگ باند و ریکانستراکشن یکیه. یه ادزورپشن هست، یه چیزی بیفته، یک ذره بیفته روی سرفس چی میشه؟ جذبش میکنه دیگه اون فشار. سگریگیشن دانگلی همون ریکانستراکشن. وقتی اینا باز میشن اون قسمتی که اون باندی که وجود نداره بهش میگن دانگلینگ باند. من میگم میدونی چی میخوام بگم مهم نیست چیه. واسه امتحانا اینجوری یادش باشه ریکانستراکشن و دانگلینگ باند رو یه تیکه ذهنت بذار. مهم نیست چیه. 4 سگریگیشن یه بحث خیلی پیچیده است. درسای دیگه داریم، متال ادوانس داریم، متال فورمینگ داریم. خیلی ولی ساده است، اینا اذیتمون میکنن. سگریگیشن و اگریگیشن داریم. سگریگیشن زمانی که شما فکر کن یه توپای بزرگ و یه توپای ریز، توپای چیو بذاری پایین، توپای درشتو، توپای ریزو بذاری بالا، چی میشه؟ توپای ریز میریزه میاد پایین. اوکیه؟ این تغییره میبینی تو اتم‌ها هم این تغییرها هست. بهش میگن سگریگیشن. دقیق کلمه که به انگلیسی نوشته میخوام بگم change of composition by diffusion of impurities to solid state. خب آقا وتینگو تمام انشالله. همه اینا تموم شد.
اینو گفتیم adjacent AB بود یادته و وتینگ آخرین کانسپت. پس آقا صرف میخوام این ببین این یک مثال بوده که ببینید چجوری اصلا مهم نیست این درس چی میگه. میخوام بگم ببینید چجوری بخونیش راحت واسه خودت. به خدا قسم اینا رو درس نمیده، یعنی باید همینجوری بری جلو واسه خودت بنویس. این درس اصلا این درس بگو آقا همه با هم 5 بشین. درسای دیگه همینجوری واسه خودت بساز فصلا رو. ببین دنبال یه راهی باش، دنبال یه راهی باش اینو ترتیب بدی. بی ترتیب نیست. خود اینا چون یه قانونی دارن گایدلاین میگیرن از اروپا طبق اون تدریس میکنن. اینا نمیگن بهت، به منم نمیگن، ولی ما میتونیم یعنی بر حسب یه قانونی نوشته شده. اونا قانونه رو یادشون میره خودشون هم نمیدونن، ولی من و تو دانشجوییم باید درش بیاریم. ببین همینجوری نرفت. سرفیس چرا ایمپورتنته ها؟ بعد اومد یه چیز به نام سرفیس و اینترفیس ساخت. بعد گفت یه سری پراپرتی ان. 3 تا پراپرتی هی داره باز میکنه. 3 تا ویژگی داره. 1 2 3. ویژگی تنشن رو صحبت کرد، اجشن و الان وتینگ تموم شده رفت. وتینگ چیه؟ این یک سالیده، یه جامده. چی داره؟ قبول داره یک گاما اس داره. پس فهمیدیم همه سرفیس ها یه گاما دارن، یه تنشی دارن. این چیه؟ یه لیکویده، یه گاما الم داره این. و یه چیزی که بین این دوتا هست اینترفیسشون، بهش میگن گامای LS. این از کجا اومد؟ آقا برگردیم به اون A و B، یه A B S L. پنجاه اوکیه؟ شکل به زیبایی تمام توضیح داده. من بذار دقیق باید خودش رو بکشم، یعنی واقعا S و SL و تمام. آقا گوش بده اینجا رو خوب ببین. این شکل رو میبینی؟ من خوشگل بزرگ واسط بکشم ببینی که چی جوری. 3 تا براینده. اوکی؟ 3 تا همونا آوردم بزرگترش کردم. این خود مایع یه این ال داره. یعنی چی؟ یعنی یه تنشی داره و نمیخواد پخش بشه. این اسه. چی داره؟ این میخواد پخشش کنه. به نظرت کدوم از این 3 تا میخوان اینو پخش کنن؟ این هر کی یه نفره داره میکشه این نقطه رو. این داره میکشتش. آره یه قطره است. این داره میخواد بکشتش. این گامای اسه. چرا گاما اسه؟ جسم جامد، یادته یه جسم جامد گاماش چه شکلی بود؟ تنشش اینوری بود. میخواد بکشتش و بازش کنه. حله؟ اینی که این بالاه واسه گاما اله که نمیخواد. این چیه؟ یه اینترفیس این دوتا بینشونه، بین ال و گامای ال و اس. تمام. کاری داره؟ نه. به این تتا میگن تتای کانتکت انگل. یادتون باشه زاویه تماس. زاویه تماس تماما از این اومده. یه قطره وقتی میندازی روی یک سطح به اون زاویه میگن زاویه تماس. منظورشون زاویه بین این و اینه. کاری به این نداره. واسه کاری به سطح نداره. بین این دوتا اینترفیس و ال است. اینو بخوایم تو فیزیک بنویسیم چی میتونیم بگیم؟ این S مساویه این LS به علاوه این ضرب در کوسینوس تتا. قبول دارید؟ واقعا اوکیه؟ نه جدی. ببین آقا برادر 3 تا چیه؟ نگاه کن اینو ببین. LS اینم یه همچین چیزیه. L اینم
نمیتونی بگی این دوتا مساوی همن. اینو میتونی دوتاش کنی. یه همچین چیزی رو میتونی یه دونه ضرب در سینوس تتا، ها، یه دونه کوسینوس تتا. قبول داری؟ اینو ولش کن، مهم نیست. بالای دیگه به ما مهم نیست. این پایینه، جای این میاد. قبول داری؟ چون تجزیهش کردیم. پس میتونیم بگیم این مساوی این به علاوه این. یه نفری که میکشه این برای تناب، دو نفری که میکشن اگه ثابت باشه. پس این مساوی LS به علاوه L ضرب در کوسینوس تتا. اوکی؟ کوسینوس تتا چی؟ خب حالا قبل از همه اینا این مساوی نیست. اگه میشه، چون تو یه ثانیه من عکس رو بهت نشون دادم این شکلیه، شاید این زیاد بشه، کمتر بشه، بالا بشه. واسه همین تو باید اینجا بگی چی بذارم. اگر بخوایم خیس بشه باید این بزرگتر از همش باشه. قبول داری؟ اگه نه برعکس. اگر این کار کنیم اینو میاریم اینور، اونو تقسیم میکنیم که کوسینوس تتا رو در بیاریم. میخوام به کجا برسم؟ میخوام به این برسم. اگر کوسینوس تتا کوچیکتر از این عدد باشه چه اتفاقی؟ اینو به این تبدیل کردم. این چی میگفت؟ میگفت LS برنده است، یعنی خیس میشه. پس یعنی بیایم پایین، یعنی کوسینوس تتا از یه ولیوی کمتر باشه یعنی خیس میشه. حالا فکر کن یه عددیه 4 3. کوسینوس تتا کوچیکتر از مثلا 1. پس تتا باید کوچیکتر از چند باشه؟ مثلا 90. اوکی؟ مثلا مهم نیست، تتا کوچیکتر از یه عددی. آقا 90 هرچی. میخوام به اینجا برسم. بازی با اونا کردم که به کجا برسم؟ که نگاه کنم، برم تو آزمایشگاه عکس بگیرم از زاویه و این زاویه به من چی رو نشون میده؟ کلمه وتینگ رو نشون میده. پس تمام حرف اینه. کانتک انگل چیکار میکنه؟ وتینگ رو نشون میده. سوالی که در پولیتو گذاشته اینه، همینقدر ساده. چجوری ما وتینگ رو بسنجیم؟ خب تو الان فهمیدی. نمیتونی بنویسی کانتک انگل. تمام. باید بگی آره برو تو آزمایشگاه کانتک انگل. خب کانتک انگل کجا؟ باید بگی طبق نسبت به کرنش ها به این میرسه. اگر کرنش مثلا جامد بیشتر باشه این خیس میشه یا خیس نمیشه. کانسپت، آره کانسپت رو باید اینجوری توضیح بدی. گرفتی چی شو؟ حالا پس این ستا رو دیدی، پس اینم تتا. اومده دو تا حرف زده که برسیم به اینجا. گفته اگر این ببین این یا این هیچ فرقی نداره چون خلوشی. گفته اگر ببین یه آب من میریزم روی سطح، 3 تا حالت داره ها. قبول داری؟ یه قطره آب میریزم. به این قطره میگن نرمال. این قطره خیس شده کل سطح. این قطره چی میگن؟ اصلا کلمه انگلیسی هیدروفوبیک. این یعنی چی؟ هیدروفوب. فوبیا شنیدید که هیدروفوبیک از هیدرو بدش میاد. به این میگن هیدرو فیلینگ با اومده فیلیک یکسان. فیل معنی دوست داشتن رو میده. یادتون بیاد نمیدونم یه سن من چی کی هست؟ بازرگان شما تو کنکور داشتید؟ بازرگان شیمی داشتید؟ نه خب نه داشتید. مبتکران همه مبتکران داشتید. حالا این یه کتاب داشت به نام فیل.
کتاب فیل شیمی داشت مثلا اونجا توضیح داده بود که فیل یعنی دوست داشتن به زبان هلندی. هیدروفیلینگ کی؟ گام وگان ما هم داشتیم ولی دیگه ما دیگه اون موقع چی نمیدادن؟ مشق به ما نمیدادن داداش، سوسولاشون. دوستان تمامش کنیم. این زمانی که تتا بزرگتر از 90 یعنی باز، میبینی تتا بازه یعنی گردی افتاده. یعنی چی؟ هیدروفوبیکه. 90 اوکی؟ کوچکتر از 90 یعنی چی؟ یعنی وت. کلمه بهتر وته، خیس داره میشه. چی؟ نرمال الان واسط میخونم که از روشی. اگر صفر باشه تتا یعنی دقیق کامپلیتلی وت. خیلی ساده است، پیچیده نکنید، حفظ نکنید، این اصولا رو حفظ نکنید، بفهمید. وقتی این زاویه صفر باشه یعنی چی؟ کامپلیتلی وت. گرفتی؟ داری فکر میکنی. گاما رو ول کن فعلا. من فقط خواستم بهت اینو بگم. وت شدن رو خواستم به کانتکت انگل به هم ربط بدم. بهت این همه نوشتم تا بهت بگم چرا این دوتا به هم مرتبطن. مهم نیست. فقط بدونی چرا مرتبطن. حالا که فهمیدیم چجوری فهمیدم مرتبطه؟ یعنی یک زاویه‌ای هست. اگر این زاویه رو من بفهمم میفهمم خیس شده یا خیس نشده. دارم به نتیجه گیری میرسم. تتا بیشتر از 90 باشه یعنی قلمبه دقیقاً همینجوری افتاده دیگه، اصلا چی نیست، فلت نیست. هیدروفوبیک نورمال، وت هیدروفیلیک هم ولی واقعا وت یادت باشه که یه وقت قرقاتی نکنی. آقا این از این تتا. همه اینا رو گفتیم. یه ریویو سریع رو بریم واسه فصل‌های بعدی که خیلی ساده تره. یعنی این فصل چون بقیه چیزایی که ما دیگه داریم درس میدیم تو نانو اینا میاد رو این سمت. سرفیس چی بود؟ فهمیدیم. سرفیس انجینیرینگ کار کنیم. فهمیدیم آقا چرا ایمپورتنته؟ وقتی کوچیک میشه یه چیزی A به Vش میشه، پس سطح خیلی مهم شد. حالا که سطح مهم بود بگو ببینم سطح و اینترفیس چیه؟ سطح این بود که اینجا سالید و گاز، مایع و گاز، یعنی دقیقاً روی اینجا که توش گازه. و حالا سرفیس یک سری پراپرتی داره. در مورد تنشن حرف زدیم، اینا گیر کرده بود. فشار اینجوری بود که لاندا رو رفتم کلی حساب کردم، به لاندا رسیدم. اجشن و کوئژن یادته؟ و وتینگ تتا که فهمیدیم که یه چیزی وت میشه یا وت نمیشه. چرا مهمه؟ یه سطح یا آبدوسته یا آبدوست نیست. این خیلی مهمه. یه سطح یا آبدوسته یعنی یا خیس میشه یا خیس نمیشه. چجوری میتونیم بگیم؟ من سطح بذارم آب بریزم روش که نمیتونیم صحبت کنیم. باید بریم این عدد رو در بیاریم. مهندسی. پس 3 تا حالت داریم. حالا کلا 3 تا آزمایش اینجا راجبش صحبت شده. پس حرفتون تمام این صحبتی که کردم در مورد این بود که سطح صاف باشه. یادته؟ ممکنه سطح رافنس داشته باشه. رافنس 2 تا مدل اینجا اومده گفته، اسما رو یادت فقط باشه. کاسیو بکستر مدل و ونزل مدل. اصلا اذیت کننده. نه چرت و پرته. خوندی شما که؟ فقط نوشته که آقا من روک حفظ نیستم. دقیقه قبل من نمیگم نمیاد، قبل امتحان بشین بخون. وقت کردی. خیلی زیاد این فصل 1 همه رو بخون. اینم وقت نه من دقیقاً چی میخوام بگم؟ میخوام بگم اینا که کلی میدن، کلیات اول بذار بعد برو جز. من خودم هم اینجوریم. یعنی من از اول جز نمیخونم. چی اینا جزئی بود، نترس. اینا چون این بابا این درس 1 اینا میدونین چیه؟ درس 1شون درس 1 ها پیش زمینه کلش. شما اینو نداشته باشی میری جلو. هی اجشن همین الان گوبر اجسیو داره، اجسیو و ابریزیو داره. ساده ترینش میری جلوتر رافنس داره.
چه می‌دونم کانتکت مکانیزم. آقا تو ساده ترین حالت باید بدونی این کانتکت چیه. تا اونجا تازه نیرو هم میاد وسط. اونا چی که گفتی دوست دارم. ولی خب بریم جلو و how to measure surface tension energy wettability. سوالی که داده نوشته surface tension رو directly، ببین ستایی که گفتن surface tension رو با چی میسنجن؟ اومده گفته تنسیومتری. حفظ کن. surface energy رو indirectly using the wetting behavior. فهمیدی چی شد؟ اینو با یه چیزی به نام تنسیومتری سرفیس انرژی رو با چی میسنجن؟ میگه با ویتینگ بیهیویر. یادت باشه indirectly ویتینگ بیهیویر رو با چی میسنجن؟ نوشته یعنی نیازی نیست الان حفظ کنی ها، اینو نوشته. حالا میره جلوتر کامل توضیح میده. میگه تنسیومتر چیه؟ تنسیومتر یه جسم رو میگیرن میزنن تو آب، تو اون مایع. جسمه واسه ما مهمه، حواست باشه جسمه واسه ما مهمه. دنبال چی؟ تهش میخوایم به چی برسیم؟ به گاما. میخوایم سرفیس تنشن گاما رو میخوایم حساب کنیم. یه چیزو میزنن تو آب، با اون نیرویی که میزنن یه افیه، میدونن چه نیرویی زدن، سطح ها رو حساب میکنن. یه فرمول اینجا از تو اون سطح گاما رو حساب میکنن. کاری نداره که بهش فکر کن شما اینجا دقیقا نوشته اف چی بود؟ نیرو بود. ما چی داشتیم؟ اگه یادتون باشه ما کار داشتیم. W مساوی چی بود؟ F ضرب در D. گاما چی میشد؟ F بر روی X. پس F میشه لامدا در X. نمیخواد اینا رو حفظ کنی، میخوام فقط همینو بگم. F پس به لامدا مرتبطه. پس اینا یه نیروی تو آب میزنن و در میارن. پس سرفیس تنشن رو چجوری؟ روش تنسیومتر عکس ببینی. یه چیزی میزنه تو آب، ها؟ حساب میکنه. چی حساب میکنه؟ سرفیس تنشن لامدا. دو سرفیس انرژی رو چجوری؟ ایندایرکتلی ویتینگ رو میبینیم. ویتینگ رو چجوری؟ کانتکت انگل چجوری؟ عکس. همینقدر مسخره. میرن همین کار انجام دادیم لبه یک. چی شو حساب کردی؟ تموم شد و رفت. پس فهمیدی این ستا رو؟ این سوال داده ها، من هی هم تاکید کردم. یه چیز دیگه هم میگه وقتی آب از یک نی بریزی یه زاویه نشون میده. اگه ساکشن انجام بدی بکشیش بالا یه زاویه دیگه. این زاویه منهای همکنی بهش میگن آره دیگه، هیسترزیس. گرفتی؟ اینم یعنی. و در آخر یک روشی هست به نام زیسمان آنالیزیس. آنالیز زیسمان. چی؟ هیسترزیس گفتم یه نی فوت کن، یه زاویه. بابا کلا دنبال این زاویه ایم. اگر شما از توی نی آب بریزی یه جوری میشه، ولی اگه ساکشن کنی، چی میگن، هورت بکشی به سمت بالا، زاویه‌اش یه جوری دیگه میشه. این زاویه یه قطره و سطح. ببین نگاه کن، منو نگاه کن داداش. یه قطره اینجا افتاده بود، ما داشتیم این زاویه‌اش حساب می‌کردیم. فکر کرد این از کجا افتاده این قطره؟ یکی با نه یا هر چیزی با قطره چکون چکیدیش دیگه. آره؟ حالا فکر کن بکشیش. اینجوری میشه. این دوتا با هم یه عدده حساب می‌کنن. زیسمان. خب این همه گفتیم سرفیس، حساب کنید دیگه. شما بیرون. ببین زیسمان هیچ کدوم به دردمون نمیخوره، از من بشه. زیسمان آنالیزیس آخریش چی کار میکنن؟ آقا به عکس باید نگاه کنید، این یکم سخته زیسمان. فقط چون گفتم شاید یهو بپرسه زیسمان چیه، بخونید متوجه میشید. ولی باز میگم بهتون، میان یه ماده رو میگیرن، جسمو جامدو با یه آب، اوکی،
این آبه رو این قطره رو هی تغییرش میدن. چی شو؟ گامای ال شو. هی تغییر میدن. هی میریزن زاویه رو میگیرن، هی میریزن زاویه رو میگیرن، هی میریزن زاویه رو میگیرن. میشه چند تا نقطه. اوکیه؟ یه خط میکشن، یه جا قطع، پس میان تتا رو بر حسب این گامای میکشن. یه جا خط میکنه، یه جا میره بالا. میان میگن این تیکه خب لیمیت خیس شدنه. یعنی جسممونو فهمیدیم اگر مایعی که انتخاب میکنیم کمتر از این باشه ماده وت میشه. اگه بیشه، میخوام اینو بهت بگم پیچیده تر از این حرفاستا، ولی نه دیتیلی گفته، یعنی باید بشین بخونی، ولی باید کانسپت رو میخوام بگیری که وقتی میخونی نگی چیز سختیه. این حرف منو گوش کن، اینو بشین بخون. باید بفهم، باید بفهمی، باید بری بخون. نه این چی شد؟ من دارم میگم همینقدر کانسپتی برو جلو. خب دیگه کانسپتشو سعی نکن بفهمیش. کانسپت یک سطح داریم، یه چیزی داریم ما قطره رو تغییر میدن. چی شو؟ اینشو، تنششو یه جوری سرفکتنت میریزن، یه چیزی تنش اون قطره سفت شو. هی میریزن اینو میگیرن. میگیره 4-5 تا میگیرن، اون تتا رو میگیرن، خط رو میکشن یه جا، این تیکه رو میذارن وتبیلیتی. که چی نشون میده به ما؟ که نشون میده از یه جا به پایین تر از اون کامپلیت وتینگ رخ میده. آره دیگه، یه جسمی رو بخوای بری بسنجی بفهمی، میخوای واسه جامده، واسه این جامد من میگم آقا مایه خاصی بریزی روش، از اینجا کمتر باشه فلان مؤلفش خیس میشه. فهمیدی چی شد؟ نمیخوام بگم حفظ کن، یعنی میخوام اینو بدونی. فقط ببخشید شعر رو باید بفهمیم تو امتحان. 4 خط. آقا این فصل تموم شد، فصلهای بعدی رو اجازه بده. فصل دوم یه فصل به شدت چرت و حفظی. آره چرا که نه من داشتم یه چیز دیگه. آره 100%.